مسیر به سوی تغییر و نوآوری، تقویت نمودن ریاضیات، ساینس و ظرفیت پالیسی اقتصادی در افغانستان و آسیای مرکزی. طریقه استفاده از فرمول مثبت 2 مساوی به 5 منفی 3. زمان ما از این فرمول استفاده میکنیم که ببینیم که در خانه دوستانمان دیگه مثبت 2 نیست که ما اضافه کنیم. در اون صورت ما میتونیم که از فرمول مثبت 2 مساوی به 5 منفی 3 استفاده کنیم. به طور مثال 1 2 3 4 تا را بالا که بالا میخواهیم که 2 دانه دیگر را اضافه کنیم. در اینجا چی کار میکنیم؟ باید از فرمول استفاده کنیم که فرمول است مثبت 2 مساوی به 5 منفی 3. حال مثبت 2 مساوی به 5 پایان میکنیم، منفی 3 میکنیم که مثبت 2 مساوی به 5 منفی 3. دیگه در اینجا اگر که بخوایم به خاطر که قدر زیاد ما معلومات ندادیم باید در اینجا یک مثال کار بکنیم که تا که واضح تر برمان همین فرمول شود. به طور مثال داریم که 64 15 منفی 56 منفی 56 22. در اینجا حالی از فرمول استفاده میکنیم. دو تا داریم، این بالا میکنیم 22. خب حالی از فرمول مثبت 2 مساوی به 5 منفی 3. در اینجا 5 پایان میکنیم، 5 که پایان کردیم منفی 3 میشود 45.